ما اومدیم امشب با مامانی و آقا مسعود با همدیگه کنوفه بخوریم. خب بذار من این در رو خودم نمیشنوم چی میگم. کنوفه بخوریم. بعد گفتم بذار یه ولاگم برای شماها بگیرم که ببینید و حسابی لذت ببرید. حالا اگه به همون اجازه بدن میخوایم بریم قسمت آشپزخونهش، اونجا براتون تهیه کنوفه رو فیلمش رو بگیرم. پس با من همراه باشید، بزنید بریم. این مخلفات رو کنار کنوفه میارن. من عاشق این هویجم. هویج به نام خداوند بخشنده مهربان. خب من ازشون اجازه گرفتم که بیام اینجا و براتون بگیرم طریقشو. اونجا دارن آماده میکنن. دوربینه. کجایی هستی؟ افغانستانی؟ تهران. اون اول وسط اولی. دوستامون افغانستانی هستن اینجا کار میکنن. خب اینم یه چایی ترکی کمرباریک که اومد برامونو. اینم از محیط اینجا که انقدر خوشگله. ببینید اون کسی که چای میاره چقدر لباسی سنتی با مزه است. بذارید حالا اومد بهتون نشونش میدم. خب کنوفه ما اومد، بریم ببینیم طعمش چجوریه. البته ما قبلا اینجا تست کردیم، خیلی عالیه، جاتون خالی. 2 مدل زده، ببینید یه مدل اینجوری زده، یه مدل اینجوری. بعد اینجا هم کنوفه رو حالا فاکتور از تمام این مخلفاتش با شیر یا چای میخورن که حالا من شیر نمیخورم ولی چایی میخورم. بریم ببینیم. میخوام معذبت کنم. من معذب خوشمزه است؟ عالی. فوق‌العاده. مامانم که هنوز شروع نکرده معذبش کنم، با فعلا شیر میخوره. عالیه. فوق‌العاده. خدایی بچه حسابی جاتون خالی. من اصلا در ایران چای نمیخوردم، یعنی اصلا چای دوست نداشتم. خب فقط قهوه. ولی اینجا حسابی چای خور شدم، چون به نظر من چای توی این استکانهای کمرباری بسیار زیاد میچسبه. چای ترکی خیلی زیاد سوختم. دخل همه رو آوردیم. میخواستیم ببینیم این لقمه معرفت آخر کی میخوره که من مجرمش رو فیلمش رو بگیرم. ایشون میخواد بخوره. از اولش هم میگفت من نمیخورم ولی آخرش هم تهش هم مامانم در آورد. خلاصه که
ما کافه رو به هم ریختیم. جای همتون حسابی خالی. حالا بیرونش هم براتون تابلوشینا رو میگیرم که ببینید. به نظر من اگه مسیرتون اسکیشهر خورد حتما این کنوفجی رو بیایید. خوردیم، سیر شدیم، سرده. بذارید تابلوش هم براتون بگیرم. اینم که مغازشون بسیار بزرگ و خیلی هم کنوفه هاشون خوشمزه بود. اون حجم از کنوفه‌ای که ما خوردیم باید فکر کنم مسیر اینجا تا خونه رو که حدوداً 20 دقیقه پیاده راهه، شاید هم بیشتر، یکم 25 دقیقه اینطورا راه پیاده و پیاده بریم که هضم بشه، چون بسیار شیرین بود. بچه‌ها کنوفه و باقلوا جزو شیرینی های خیلی خیلی پرطرفدار ترکیه است که همشون خیلی دوست دارن. الانم دیدید که یک شنبه بود و خیلی خیلی شلوغ بود اونجا. بعد شیره خیلی زیاد داره و دیدید که طریقه پختش هم حالا انواع اقسام مختلف داره که مثلا پسته‌ای داره. بعد این الان مثلا داخلش هم پسته بود هم پنیر داره. شیره خیلی زیاد داره. بنابراین خیلی به نظرم دسر سنگینیه ولی خب بسیار خوشمزه است. به نظر من هر کسی میاد ترکیه حتما باید اینو تست کنه. البته خب تو تهران اینا هم خیلی دیگه الان زیاد شده. خیلی متشکرم که تا آخر این ویدیو با من همراه بودید. دوستتون دارم. برید ویدیوهای دیگرم ببینید. کانال حتما سابسکرایب کنید، زنگوله رو فعال کنید و با لایک و کامنتتون منو خوشحال کنید. خدافظ.